اسم من سعید ابیب سادات. مدت 52 سال میشه کمی کار کسب ما. بله ها. کسب پدری است که از من آموختیم و حالا تا فعلا کار میکنیم. این از ظاهر خان شروع که برای سردار داوود، سردار ولی و تا آخرین رئیس جمهوری که کرزی بود برای زینام جور کردیم. این پوست از طرفای مزار شریف، شبغان، ارخوی، میمنه، این پوست ها برای ما میرسه به دسترس ما. مدیر ما میتیم بهاش، یعنی برای پخته شدن خام باشه، برای پخته شدن میتیم باز پخته میشه. مدت 20 روز باش میمونه. بازی که آمد شستشو میکنیم، آماده فروش میسازیم و یک پوست که سر یک وانه میفروشیم یک 3 جا یک امضایش میگیریم به خاطر از اینکه اگر کدام اشتباهی سر ما میکنه نمو کلاه جور کردگیش باز ما امضایش نشان میتیم، باز اونا قبول میکنن. قیمتترین پوست های تحقیر است که اینی پوست ها هستن. هر پوست با خود یک نقش علیحده داره، از روی نقشش پوست فروخته میشه. یعنی که از 1000 افغانی شروع الا 1.5 لک افغانی قیمت داره. بین افغانستان مفروشیم و در این وقتا و طرف مسکو صادر میکنیم. سابق بسیار خوب بود، حال یک 20% اگه مانده باشه. تقریبا 120 دکان به این طرف دریا و اون طرف 120 دکان بود. کالا 120 دکان 6 دکان مانده.